جنگ همیشه از مرزها شروع نمیشه، اول از دل آدم رد میشه، از شبی که خوابش سبک میشه، از صدایی که دیگه عادی نیست، از مادری که خبرها رو آهسته تر میخونه. جنگ یعنی ترس، حتی وقتی گلوله شلیک نشده. یعنی برنامه ها کوتاه میشن، آینده ها مبهم و دلها بی دلیل سنگین. جنگ اسمش بزرگه، ولی تاوانش روی شونه های آدم های معمولیه. اونایی که سلاح ندارن، قدرت ندارن، فقط زندگی دارن. و تلخترین بخشش اینه که جنگ هیچ وقت از آدم های خسته اجازه نمیگیره. جنگ وقتی شروع میشه همه یه چیز رو میبازن، اونم آرامش.